خوب، امروز ما راجع با انستال کردن و دانلود کردن ورچول ماشین یعنی VMware Workstation یا شما اینجا میتونید که نوشته بکنین داونلود و اینجا باز شما نوشته کنین داونلود VMware Workstation Pro 17.5 یعنی ورژن نوش که میالی آمده و 17.5 است. این مختلف سایتس که هست، مثلا اینجا شما از همین شما میتونید که ورچول ماشین دانلود بکنین. ما خودی از همین سایت VMware www.vmware.com از همینجا ما یک دانه ورچول ماشین میگیرم و ایره ما دانلود میکنم. بعد از دانلود کردن ما ایره باز انستال میکنم. میبینیم که چه قسمی انستال میشه و چه قسمی دانلود میشه. از اینجا شما میتونید که مثلا مستقیم برین طرف ای بخاطر ویندوز است. VMware Workstation Pro 17.5.1 for Windows یعنی بخاطر ویندوزی است و ای پایین بخاطر لینوکس است. ما بخاطر ویندوز go to downloads اینجا کلیک میکنم و اینجا باز میرم طرف دانلود ناو. سایزش تقریبا 594.29 MB است، یعنی 595 MB یک فایل است. نوع فایل یعنی فایل تایپ .exe است. این شما دانلود ناو کلیک بکنید و این دانلود میشه. ما دانلود نمیکنم بخاطر که ما از اول این پیش خود دارم، دانلود شدگی دارم اینجا. شاید اینجا باشه یک دانه دانلود شدگی. در درایو دی برم و برم طرف سیتاپس و در سیتاپس که است VMware ورژن 17 پیش ما هست. یک ورژن 17.5 هم پیش ما است. 17.5 ما همیالی رن از ادمنستریتور میکنم. این ما از اول دانلود کردیم، شما این دانلود میکنیم و بعد از او این مرحله رو پیش میبریم، مرحله که ما همیالی میخوایم کار بکنیم. این باز شما میرین طرف یس میرین و بعد از یس که است شما باز میرین طرف مرحله بعدی یک چند لحظه صبر میکنین. باز این مرحله می آید. دیگه مرحله شما باز میرین طرف next license agreement شما accept میکنین و next میرین. بعد از او شما بای دیفالت میمونی و هر جایی که ورچول ماشین خودش میخواد اونجا اینستال شود، مشکل نیست. شما ایرا یس میگین و اگر میخواید که مثلا تغییر بیارین که ما در درایو سی در دیگر درایو ورچول ماشین رو میخوایم اینستال کنم، شما از اینجا میتونید که را تغییر بدی. ما فعلا میخوایم که دمو مسیری خود اینستال شود، دمی درایو سی اینستال شود و بعد از اون ما طرف نکست. این بخاطر اپدیتس است و این هم بعضی برنامه های خودی VMware است. دی ما سم نمیگیریم و فعلا ما اگر شما انتخاب بکنی هم مشکل نیست، ولی ما فعلا انچک کردیم یعنی انتخاب نکردیم. next یک شارتکت در دسکتاپ باشه، یک استارت منیو باشه. next install اینستال گفتیم و یک دو لحظه یک چند لحظه وقت میگیره و دفعتا اینستال میشه. هر قدر صورت کامپیوتر شما خوبتر باشه زودتر اینستال میشه. یک چند لحظه وقت میگیره. بعد از ما و شما میگم که چه قسم ما در داخل از یک دانه ویندوز میتونیم اینستال بکنیم. ویندوز داره میگیریم و در داخل از اینستال میکنیم. تا که اینستال شود تا وقت ما می ریکارد استاپ میکنیم و در ادامه میدیم باز. خب ببینیم نمیالی اینستال شده. ایره ما فینیش میگیم. ایره فینیش گفتیم اینجا آمده VMware Workstation Pro آمده. ایره ما اوپن میکنیم. ایره که ما اوپن کردیم یک ورچول ماشین آمده.
از اول می ورچوال ماشین در داخلش انستال بوده، از خاطر اینجا آمده. از شما شاید اینجا خالی باشه، اینجا چیزی نباشه. از ما باید چیز انستال است، از اون خاطر اینجا میایم، میریم طرف create new virtual machine و برای از اون ما میریم طرف typical و ایره ما next میکنیم. اینجا ما چی کار میکنیم که یک دانه ایمیج ویندوز داره ما پیش خود دارم. میریم طرف آریا یونیورسیتی. شما چی کار میکنین که شما مثلا گوگل میرین و در گوگل طرف اینجا ما میرم گوگل نوشته میکنین شما داونلود ویندوز 10 صحیح شده. شما ویندوز 10 داونلود میکنین و ای ببینید شما اول میایا داونلود ویندوز 10 دیسک ایمیج، یعنی شما آیسو فایل ویندوز داره شما داونلود میکنین که در شکل فایل آیسو باشه. یعنی شما کلیک میکنین، یعنی که شما کلیک کردین این میره طرف microsoft.com میره. تا microsoft.com که است شما ببینین آخرین ویندوزی که آمده اینجا موجود است و این شما داونلود میکنین، کلیک میکنین و ویندوز داونلود میشه. ما از اول پیش خود یک دانه ویندوز داونلود شدگی دارم. ما نمو ویندوز داونلود شدگی را میگیرم. ویندوز ما پیش خود دارم، اینمی ویندوز 10 انترپرایزی این سر سابقه است ایمیجش، ولی ما فقط بخاطر که شما یاد بگیرین امتحانی است اینمی انتخاب میکنیم و اوپن میگیم. یا اوپن گفتیم، بعد از او بریم طرف گزینه نکست. اگر شما این انتخاب بکنیم I will install operating system later، با دو صورت اگر شما نکست پیش برین ویندوز مستقیم اینستالیشن شروع نمیشه. ما این انتخاب نمیکنم و مستقیم میریم طرف گزینه نکست. اینجا ای پروداکت کی میخواد که ما میل کیش ندارم، ولی اینجا برایش یک پاسورد میدیم. نام ویندوز شما هر چی که نوشته میکنین نوشته کرده میتونیم. ما اینجا نوشته میکنم مزار IT نوشته میکنم، پاسوردش میدیم، یک پاسوردش نوشته کنیم اینجا، هر پاسوردی که باشه نوشته کنیم. بعد از اون ما طرف next yes. اینجا آمده که ویندوز 10 64 2 در کامپیوتر اینستال میشه. نامش چی میمانیم؟ نامش مزار IT میمانیم. بعد از اون next میریم. چند جیبی حافظه باشن میدیم، مثلا ما بارش میدم فعلا 20 جیبی حافظه باشن میدم و این ویندوز باید در یک سینگل فایل ذخیره شود. اگر شما گزینه دوم را انتخاب بکنین دو صورت ویندوز شما در چندین فایل ذخیره میشه. ما میگم که نه، در سینگل فایل ذخیره شود و بعد از اون next. 2 جیبی رم گرفته، 20 جیبی حافظه گرفته و اگر ایره شما میخواهید تغییرات بیارین، رم رو کم و زیاد بکنید، شما کستمایز هاردویر میرین. از اینجا میتونید رم سلمی ویندوزی که اینستال میکنی کم کنی و یا هم زیاد بکنی. با این ترتیب است. این شما کلوز کنید. ما 2 جیبی رم دادم باشن فینیش میگیم ما و وقتی که فینیش گفتیم چند لحظه ما صبر کنیم. خب حالی پروسه خلاص شده و مستقیم ورچوال ماشین در داخل ویندوز 10 شده. این هم ویندوز 10 است که در داخل ورچوال ماشین اینستالیشنش آغاز شده. مثل که ویندوز شما در روزمره اینستال میکنین با مو ترتیب اینجا هم ویندوز اینستال میشه. هیچ کدام تفاوتی نداره. مقصد فقط است که در این محیط شما هر چی که بخواید، هر تغییراتی را که میخواید شما آورده میتونین. این بالای کامپیوتر اصلی یا بالای ویندوز اصلی هیچ کدام تاثیر نمیکنه. شما راحت هر چیزی که میخواید یاد بگیرین در داخل ویندوز اون پروسه را شما انجام بدین. حتی میتونین 2 ویندوز اینستال بکنین، در بین 2 ویندوز که ارتباط جور بکنین، یک نتورک جور بکنین، فایل شیر کنین،
یا دیگه هر چیزی که مثلا شما در آینده میخوایی که یاد بگیرین، شما سری نمی میتونی که عملی بکنین و یاد بگیرین. این یک چیزی خوب است با شما، مقصد یک پلتفرم بسیار خوب است. شما از طریق خیلی چیزا یاد گرفته میتونید. setup is starting. چون لازم شما صبر داشته باشه. اینجا آمده ویندوز 10 انترپرایز 64 بیت. next و یکی next کنین. شما کپی کردن فایل آغاز شده. حالی ما ریکارد استاپ میکنیم چون ایجاد وقت میگیره، شاید 10 دقیقه 20 دقیقه میگیره. ما ریکارد استاپ میکنیم. بعد از او خوب امیالی میبینیم که تا کجا رسیده. تقریبا یک 10 دقیقه وقت در بر گرفته و امیالی ویندوز 10 در کامپیوتر تقریبا خلاص شده. کامپیوتر خودش ریستارت میشه. وقتی کامپیوتر خودش ریستارت شد، باز اینجا ویدیو چیش میآید، خود ویندوز میآید. چلا صبر داشته باشیم و شما امیال ویندوز 10 فعال میشه. Starting services, getting device ready. 66% وای فای آف کنم که اپدیت نشوه، زود خلاص شوه. و اینجا هم شما چند لحظه صبر داشته باشید. این هم getting ready. چند دقیقه صبر میکنیم، ویدیو را استاپ میکنیم. خب فاینالی بالاخره ویندوز انستال شده و امیالی ما در داخل ویلکم سکرین میشیم. در روی صفحه کامپیوتر میشیم. یک چند دقیقه وقت گرفته. مقصد ویندوز ما انستال شده. این هم ویلکم سکرین است دیگه. باری شما بفهمین که شما نکست میزنی و این پیش میره. این بوده ورچول ماشین چه قسم استفاده میشه و در داخل ورچول ماشین چه قسم ویندوز انستال میشه. تشکر. به این ترتیب دیگه ویندوز و دیگه سیستم هم ما جور میکنیم و او ویدیوش هم اپلود میکنیم. بخیر باشی.